شنوندگان عزیز، توجه فرمایید، خونین شهر، شهر خون آزاد شد. این جمله شاید غرورآفرین ترین جمله باشه که تو تمام این سالها از رادیو شنیدیم. جملاتی که هنوز بعد از 40 سال احساسات آدمی رو به بازی میگیره. اما سوال، خرمشهر کجاست؟ چه اهمیت استراتژیکی داره و از کجا به کجا رسیده خونین شهر؟ ما در این قسمت از مورخ و در دقایق آتی درباره خرمشهر سخن خواهیم گفت و اون رو با افتخار تقدیم می‌کنیم به مردمان خرمشهر در تمام طول تاریخ و به تمام اونهایی که 34 روز در خرمشهر جنگیدند، اما اسم بسیاریشون رو نمی‌دونیم. درسته اسم بسیاریشون رو نمی‌دونیم، اما حتما معنای اسمشون شرف، حماسه است، ایثار میهن ایرانه. سلام، من احمد هاشمی هستم و اینجا پادکست مورخه. بریم ببینیم چی شد. به سنت همیشگی تیم مورخ، منابع این قسمت رو خدمت شما معرفی میکنیم. اول کتاب نکته های تاریخ اثر جعفر شیرعلی‌نیا، دوم کتاب دا اثر سید زهرا حسینی، سوم کتاب آخرین شب خرمشهر خاطرات سرهنگ عراقی کامل جابر، و چهارم کتاب 2000 سال تاریخ خرمشهر از خاراکس تا برآمدن آلبو چاسب اثر یاسر خلفی. و اینجا یادآوری کنم در انتهای این قسمت هم ویدیوهای ارسالی از طرف شما خوبان رو با هم خواهیم دید. حالا بریم در دل تاریخ. تاریخ رو به عقب برگردیم و ببینیم خرمشهر کجای تاریخ بشر شروع شده و نقش‌آفرینی خرمشهر در واقع آغاز شده. این شهر کنار درود پرآب و خروشان اروند و کارون قرار داره، جایی که از هزاران سال پیش از این هم محل مناسبی برای زندگی بوده و البته محل مناسبی برای تجارت. خاراکس قدیمی ترین نامی است که این منطقه داشته، یک نام یونانی، یونان باستان، که نشون میده این منطقه عجیب قدمتی داره. واقعا از چه عصری صحبت میکنیم؟ 2 قرن قبل از ظهور مسیح. خاراکس یک بندر بسیار آباد بوده که البته در زمان اسکندر و با حمله ایادی این مقدونیایی قدر قدرت با جاش اون زمان از بین میره و این اولین یکسان شدن با خاک تاریخ خرمشهر بود. زمانی که تاریخ رو جلوتر بیایم میبینیم که روی خرابه های خاراکس در ادامه یک روستا بنا میشه به نام بیان. همین امروز هم ما روستای تاریخی با این نام داریم که حاشیه غربی رود کارون قرار داره. این روستای بیان برای صدها سال جماعتی رو تو خودش جا داده بود، تا اینکه حدود 200 سال قبل یکی از طایفه های بزرگ عرب از تیره بنی کعب به نام آلبو کاسب یا در واقع آلبو چاسب میان در این منطقه ساکن میشن و به مرور اسم کوت محمره و بعدها محمره خالی رو به عنوان اسم اون منطقه در کتب تاریخی حالا ما میبینیم. در ادامه تغییر میکنه این نام به خرمشهر، کی؟ حدود 100 سال پیش، و هنوز که هنوزه بسیاری از اهالی اونجا شهرشون رو به همون نام قدیمی میشناسن، یعنی خرمشهر رو صدا میکنند محمره. زمانی که بندر محمره پایگذاری میشه، اونور بندر بصره حسابی رونق داشته، یک مرکز تجاری مهم بوده، اما محمره همون ابتدای کار به سرعت میشه رقیب اصلی بصره. خیلی زود هم طبعا حسادت بصره ای ها رو تحریک میکنه. یه جورایی هر دو شهر رقابت داشتن که کدومشون بزرگترین بندر تجاری خلیج فارسه.
و همین حسادت باعث میشه زمانی که عراق فعلی زیر سلطه ترک‌های عثمانی بوده، علی رضا پاشا حاکم وقت بغداد به محمره حمله کنه، خرمشهر امروزی، و این شهر رو بیاد یک بار دیگه از بین ببره. از کی صحبت میکنیم؟ 1216 خورشیدی، زمانی که محمد شاه قاجار حمله کرده بود به هرات که چه کنه اون قسمت تاریخی ایران رو دوباره به وطن برگردونه. طبعا میدونیم در تاریخ نتونست، انگلیس ها نذاشتند. همین نتونستن محمد شاه قاجار یه فضایی رو برای علیرضا پاشا فراهم کرد که بیاد با اشاره و هماهنگی انگلیس ها حمله کنه به محمره، از فرصت استفاده بکنه، اما موفق نشد. مردم محمره اون زمان مقاومت کردند. نتیجه یک سال بعد دوباره علیرضا پاشا حمله میکنه در 1217 خورشیدی و این بار مقاومت جواب نمیده. این بار این بندر زیبا یک بار دیگه در تاریخش با خاک یکسان میشه. این بار دوم. حالا سوال مطرح کنیم، چطور شد که محمره، خرمشهر امروزی، تبدیل شد به پاره تن ایران زمین؟ این اتفاق برمیگرده به دوره محمد شاه قاجار و امیر کبیر. امیر کبیر به میدانید که خدمات زیادی به ایران داشته، بعضی از این خدمات اصلا دیده نشده. تو اون دوره عثمانی ها بسیار چشم طمع داشتن به محمره. یه نکته هم اینجا اضافه کنم، اگر ما اینجا میگیم محمره، به خاطر اینه که اون زمان اسم رسمی و غیر رسمی شهر همین محمره بوده. متاسفانه امروز هستند بسیاری که فکر میکنن این اسم یعنی محمره توسط صدام حسین روی خرمشهر گذاشته شده. کاملا اشتباهه. پیشنهاد میکنم تاریخ بخوانیم و بدانیم این اسم محمره بسیار قدیمی تر از صدام و هفت جد آبادشه. حتی ملک الشعرای بهار توی یکی از قصایدش میگه که در کشت زار سبز گل سرخ بشکفید، ز سپید رود تا لب رود محمره. خب گفتیم امپراتوری عثمانی 1217 خورشیدی مجدداً حمله کرد به محمره و شهر رو با خاک یکسان کرد. در واقع امپراتوری عثمانی همواره روی آبادان ما و البته محمره ادعای مالکیت داشت اون زمان و بالاخره در دوره ناصرالدین شاه قاجار این دو شهر رو اومد اشغال نظامی کرد. چه گفت؟ وایساد گفت اینا باید جزی از ایالت عراق باشد، عراقی که مال عثمانی هاست. روی این ایالت عراق تأکید میکنم، نازک شیم، کشوری به نام عراق وجود نداشته. عراق امروزی یکی از ایالتهای عثمانی بوده، در واقع یک استان بوده اجرایی. به هر حال اشغال محمره در این دوران یکی از تلخترین وقایع تاریخ ماست، تاریخ ایران زمین. دولت عثمانی در حین اشغال نظامی محمره کشتار عظیمی از مردم عرب ساکنان شهر انجام داد. زنان و دختران رو به اسارت گرفت، در بصره آنها را فروخت. اتفاقی که بعدها در تاریخ تکرار شد. دیدیم روزی داعش این کار را کرد با زنان و دختران ایزدی به نام دین. واکنش ایران چه بود؟ امیر کبیر نخست وزیر ناصرالدین شاه به نمایندگی از دولت ایران رفت برای مذاکره با امپراتوری عثمانی. هدف چه بود؟ باز پس گرفتن محمره و آبادان. توی این مذاکرات قرار شد خود قبایل عرب تصمیم بگیرن که در کدام جغرافیا زندگی کنن، اما برخلاف انتظار ترک‌های عثمانی، شیوخ عرب ایران زمین رو انتخاب میکنن و از اون زمان تا زمانی که صدام به این شهر حمله کرد، پرچم سرنگ ایران زمین در محمره به اهتزاز در میاد. از چه سالی صحبت میکنیم؟ چه سالی عرب انتخاب کردند؟ شیوخ عرب و قبایل عرب در اونجا انتخاب کردند که جزئی از ایران زمین باشند. 1225 هجری شمسی. عهدنامه‌ای نوشته شد به نام عهدنامه ارزروم. امیر کبیر برای دفع خطر حمله عثمانی ها در ادامه سپاه مرزبانی قدرتمندی رو هم در خرمشهر سازماندهی کرد و این هم یکی دیگر از خدمات بی‌نظیر امیر کبیر برای ایران بزرگ.
حالا سوالی پیش میاد، چرا اعراب دوست داشتن اون زمان ضمیمه کشور ایران باشند؟ قطعا میتونه دلایل متعددی داشته باشه. یکیش ظلم حکومت عثمانی بود که ما به یک مورد اشاره کردیم، زنان و دخترانشون رو بردن در بصره فروختند. یکی دیگه از دلایل متعدد بحث مذهب بود، مذهب شیعه. ایران کشور شیعیان بود و نسبت به حکومت عثمانی که دست اهل سنت بود، قطعا آزادی بیشتری برای شهروندان عرب شیعه به وجود می آورد. البته اینها تنها دو دلیل بود از دلایل متعدد انتخاب قبایل عرب اون زمان. حالا این قرارداد ارزروم اهمیت زیادی داشت. از چه نظر؟ این قرارداد شامل یک مقدمه و 9 ماده است و به موجب ماده دومش شهر محمره و بندرش، در کنارش جزیره الخزر که امروز به نام آبادان میشناسیم و لنگرگاه این بندر و اراضی واقع در بخش شرقی و سمت چپ اروند رود تحت تصرف عشایر تابع دولت ایران خواهد بود و دولت عثمانی هم این مسئله رو به رسمیت میشناخت. طبق همین قرارداد بند دوم. نکته جالب این که آبادان جزیره نیست، در واقع یک شبه جزیره است، اما در قرارداد ارزروم به عنوان یک جزیره از اون یاد شد. کمی از ساکنان این منطقه صحبت کنیم. همونطور که پیش از این گفتیم، شیوخ عرب در اون دوره بسیار نفوذ داشتند. این نفوذ به مرور تقویت هم میشه تا میرسیم به فردی به نام شیخ خزعل. این آدم با قتل برادرش میشه رهبر عشایر عرب و پایتختش کجاست؟ بله، همون محمره داستان ما. شیخ خزعل زمان جنگ جهانی علیه عثمانی فعالیت‌های زیادی داشت و البته رابطه بسیار خوبی با انگلیس‌ها برقرار کرد. بعد از جنگ جهانی قدرتش با حمایت بریتانیا بیشتر هم شد و این زمان زمانی است که رضا خان به قدرت رسیده در ایران زمین و دوست داره چه کنه؟ قدرتش رو به همه جای ایران گسترش بده و ایران رو تبدیل بکنه به یک کشور متحد رضاخان. شیخ خزعل که نماینده مجلس مؤسسان بود در دوران پهلوی، از محمره در واقع نماینده بود این آدم، اون زمان میگه مشروطه خواهم، به آقای مدرس تلگراف میزنه و با رئیس توایف لر هم متحد میشه و شروع میکنه داستان درست کردن. علیه کی؟ علیه رضاخان. اون بر رضا خان چه میکنه؟ طبعا قاطی میکنه و کل کل این دو بالا میگیره. نهایتا شیخ خزعل بهش میگه که آقا بیا یه کار کنیم، بیا یکی از دخترای ما رو بگیر، یه ازدواجی صورت بگیره، فامیل شیم، دوست شیم، تموم شه، بره، اختلافمون تموم شه. رضا خان نخست وزیر میگه اه ردیفه. پا میشه میره خوزستان و میگیره. کیو میگیره؟ دختر شیخ خزعل رو. خیر، خود شیخ خزعل رو میگیره. میگیره، میارتش تهران و بعد هم شما به میدانید در تاریخ میکنه سرش زیر آب. پیش از این در مورخ مفصل گفتیم از این اتفاقات. پیشنهاد میکنم ببینید قسمت اقتصاد رضا شاهی رو از پادکست مورخ، بسیار مکمل خوبی است. اینم تو پرانتز اضافه کنم، ظاهرا یکی از نیروهای رضا شاه معروف به شیش انگشتی که تو سریال هزار دستان هم بهش اشاره شده، مسئول قتل همین آقای شیخ خزعله. و باز اینم یادآوری کنم، ما هزار دستان رو در کانال سینما مورخ مفصل ازش صحبت کردیم. علاقه مند بودید اون کانال رو هم پیگیری بفرمایید، اونجا از تاریخ سینما میگیم. به هر حال این اتفاق باعث افزایش محبوبیت رضا شاه پهلوی میشه و اگر تاریخ هم جلوتر بیایم، زمانی که رضا شاه دوباره میشه رضا خان، استعفا میده از سلطنت به زور، همین آقای شیش انگشتی به اتهام قتل شیخ خزعل میفته زندان. ادامه بدیم تاریخ خرمشهر رو. زمانی که رضاخان به قدرت میرسه، دوران اوج خرمشهر شروع میشه. تو دوره رضاشاه پهلوی اسم این شهر میشه خرمشهر. البته رضا شاه پهلوی چند شهر دیگر هم اسمشون رو عوض میکنه، مثلا قمشه میشه شهر رضا و دهکرد هم میشه شهر کرد، یا ارومیه میشه رضاییه. به این ترتیبه که محمره هم تبدیل میشه به خرمشهر. در واقع رضا شاه پهلوی طبق اون پلن ملت سازیش، تبدیل کردن ایران به یک ایران متحد، سعی میکرد اسمایی که به زبانهای دیگر ایران بود با یک اسم فارسی جایگزین کنه. حالا چقدر این کار درست
بود یا غلط بحث دیگر است، موضوع بحث ما نیست و قضاوتشان با شماست. به هر حال محمره شد خرمشهر این جای تاریخ، خرمشهری که در دوران پهلوی اول بسیار پیشرفت کرد. چرا؟ میان میبینن چقدر موقعیت خرمشهر خوبه. فاصله خرمشهر جدید تا تهران کمترین فاصله یک بندر جنوبی است تا تهران که پایتخته و همین باعث میشه خرمشهر بسیار پیشرفت کنه. این شهر تبدیل میشه به یک بندر بین المللی از همون زمان و به دستور رضا شاه پهلوی تبدیل میشه به یکی از مهمترین نقاط ایران زمین. خرمشهر نماد پیشرفت تجارت دریایی ایران زمین بود همون زمان تا زمانی که شما به میدانید. با پایان جنگ جهانی اول و فروپاشی امپراتوری عثمانی، عراق میشه یک کشور مستقل. حالا دیگه ایالتی نبود از پادشاهی عثمانی، تبدیل میشه به یک کشور مستقل تحت حکومت پادشاهی خاندان هاشمی. اما بعد از جنگ جهانی دوم و در دهه 30 خورشیدی که مصادف میشه با دهه 50 میلادی، داستان عراق عوض میشه. دعوا بر سر خرمشهر هم وارد فاز جدیدی میشه. بیایم 1336 هجری شمسی مصادف با 1958 میلادی، تو عراق یک کودتا شکل میگیره که امروز یه سری بهش میگن انقلاب. البته ما در قسمت مربوط به صدام حسین مفصل از این اتفاق صحبت کردیم در پادکست مورخ، مکمل خوبی است، پیشنهاد میکنم ببینید بشنوید. به هر حال در این کودتا یا انقلاب، عبدالکریم قاسم ریاست ستاد ارتش عراق که گرایش های ناسیونالیستی و سوسیالیستی و البته فاشیستی داشت، رژیم پادشاهی سلسله هاشمیان رو سرنگون میکنه، خودش میشه نخست وزیر عراق. و یکی از اولین اقداماتش حالا چی بود؟ این آدم اون عهدنامه ارزروم رو باطل میکنه و ادعا میکنه که آقا خرمشهر، آبادان و البته کویت باید جزئی از خاک عراق باشد. تاریخ هم تکرار میشه، همین روز هاست که امارات ادعای جزایر سگانه ما رو داره و چند روز پیش هم سوریه ازش حمایت کرد. پیش از اون هم که دیدیم روسیه حمایت کرده بود. و تاریخ ۱۹۶۳ میلادی دوباره کودتا میشه در عراق و این بار عبدالسلام عارف قدرت رو در دست میگیره. این بنده خدا البته کمی بعد تو یک حادثه هوایی مشکوک میمیره و بهتره بگیم کشته میشه و برادر و همرزمش عبدالرحمن عارف جانشینش میشه. گرچه ایشون هم زیاد دووم نمیاره، دوباره کودتا میشه، البته یک کودتای بدون خونریزی. ایشون برکنار میشه و یکی از رهبران این کودتای جدید تا سالها به عنوان شرورترین چهره خاورمیانه شناخته میشه در تاریخ. زخم‌های این رهبری که ازش صحبت میکنیم هنوز که هنوزه بر تن ایران زمین مشخص و عیانه. از کی صحبت میکنیم؟ شما بفرمایید. صدام حسین. او حالا به قدرت رسیده بود و چشم طمع به ایران زمین داشت. اختلافات مرزی عراق و ایران تا موعد انقلاب بهمن 1357 ادامه داشت، اما خیلی جدی نبود. با وقوع انقلاب صدام هم شروع کرد به اذیت کردن. مثلا گروه‌های ناسیونالیست عرب رو تحریک می‌کرد که با بمب‌گذاری و خرابکاری برن تو کار انقلاب. شاید سریال خاک سرخ حاتمی کیا یکی از تصاویر سینمایی است که از اون روزها در ذهن ما باقی است. توی سریال خاک سرخ به این تحرکات اشاره شده، گرچه اشکالاتی هم داره. مثال بزنیم، زمانی که به داستان اشغال خرمشهر تو جنگ برسیم، خرمشهری ها 34 روز جلوی ارتش صدام مقاومت میکنن، اما توی این سریال این 34 روز خوب دیده نمیشه. تو این روایت ها دوگانه های عجیبی از عشق روایت میشه، عشق به خدا، عشق به میهن، عشق به انسان ها. افرادی که همسر و معشوقشون رو از دست دادند، زنانی که با دست خالی جنگیدند، مردمان با غیرت خرمشهر، عجیب مردمانی هند. روایتی هست که یک فرمانده ارتش میره میبینه زنهایی نشستند میوه میخورند، ازشون میپرسه چرا نرفتید؟ میگن ما ماندیم برای مقاومت. اون فرمانده تعریف میکنه، میگه دیدم این شیر زنان فقط نان خشک و خرما دارند و چند کوکتل مولوتوف.
با همین وسایل به نبرد قوی ترین ارتش نیروی زمینی خاورمیانه رفته بودند شیر زنان خرمشهری. پیشنهاد میکنم اگر دوست دارید از این روزها بیشتر بدانید و پی ببریم به غیرت مردمان جنوب خرمشهر، کتاب دا نوشته سید زهرا حسینی رو با هم بخونیم. بسیار توصیف خوبی کرده این نویسنده از اون روزهای خرمشهر. اشاره به این نکته واقعا ضروریه که صدام رسماً در تیر ماه 1358 رئیس جمهور عراق شد و رئیس جمهور شدنش هم البته داستان داشت. ما در قسمت صدام حسین مفصل گفتیم، حتما به نظرم ببینید بشنوید. خلاصش چیه؟ این آدم اومد فشار آورد به احمد حسن البکر که با همدیگه کودتا کرده بودن، بهش گفت استعفا بده، استعفا داد، خودش شد رئیس جمهور و همون اولم هم چند تا از منتقدان خودش تو حزب بعث رو وسط نشست سراسری حزب برد تیربالون کرد. گرچه قبل از اینکه رئیس جمهور بشه صدام حسین بسیار نفوذ داشت. ما جزئیاتشو گفتیم در اون قسمت. مکمل خوبی است، ببینید و بشنوید. برگردیم به خرمشهر. بعد از انقلاب ایران 1357 گروه های متعددی از اعراب در خرمشهر شکل میگیره. مثلا ستاد رزمندگان خلق عرب تشکیل میشه که این گروه میره کنسولگری آمریکا در خرمشهر را اصلا تصرف میکنه. در واقع قدرت در شهر خرمشهر از 1358 تا اشغال عراق بین دو گروه تقسیم شده بود. یک، جبهه انقلاب که پاسداران انقلاب اسلامی بودند و فرماندهشون هم محمد جهان‌آرا بود، و گروه مقابل کیا بودند؟ جبهه خلق عرب که بین قبایل عرب طرفدار زیاد داشتند. این گروه ها خواسته های متفاوتی هم داشتند. بعضیا تصور میکنن گروه های عرب اون زمان دنبال جدایی از ایران بودند و قصدشون تشکیل یک کشور مستقل عربی بوده، اما واقعا این روایات درست نیست. اکثریت این گروه ها همچین چیزی رو نمیخواستن. باز عرض میکنم اکثریتشون، اونها هدفشون مسائل دیگری بود. مثال بزنیم، میگفتن مثلا در مدارس زبان رسمی عربی باشه، ما قبایل عربیم، یا میگفتن مقامات استان از اعراب باید انتخاب بشن، اکثریت اینجا قبایل عربن. گرچه همه گروه ها عرض میکنم همسو نبودن، اما اصلی ترین صداهایی که شنیده میشه شد مسائلی بود از همین دست که بنده عرض کردم. به مرور این درگیری ها بیشتر میشه. چند بار مقامات دولتی مثل آقای بازرگان، آیت الله خامنه ای به اونجا سفر میکنن و یکی دوباره هم نمایندگان این گروه ها میان تهران، اما در نهایت تنش مدام بالا و بالاتر میره. در ادامه از تهران دستور خلع سلاح میرسه، اما این دستور هم نمیتونه سطح تنش رو کم کنه. در نهایت این مسائل منتهی به درگیری نظامی میشه. پرانتز عرض کنم رهبر گروه های عربی یک روحانی بود به نام آیت الله شبیر خاقانی که به شدت با آیت الله خمینی و آیت الله طالقانی علاقه داشتیشون، اما بعضی مورخان معتقدند به خاطر تیمسار احمد مدنی استاندار وقت خوزستان که گرایش های شدید ناسیونالیستی داشت، گروه های عرب مدام تحریک می شدن و اقدامات تندتری انجام می دادن. مثلا همین آقای مدنی استاندار خوزستان با تدریس زبان عربی در مدارس مخالف بود. می گفت زبان عربی رو تو خانواده برید یاد بگیرید، تو مدرسه با چیزی یاد بگیرید که هم به وحدت ملی کمک کنه، هم بچه که بزرگ شد بتونه گلیمش رو از آب بکشه بیرون. نظر ایشون بوده، باید فارسی صحبت کنید. حالا از این آقای مدنی اگه بخوایم بیشتر بدونیم، باید اینها رو گفت که ایشون از چهره‌های مهم جبهه ملی ایران بود، یکی از رقبای جدی بنی صدر بود اصلا برای ریاست جمهوری. در ادامه از کرمان کاندیدای مجلس میشه، رأی میاره و وارد مجلس میشه، اما نماینده ها اعتبار نامش رو رد میکنن. شاید هم به خاطر جبهه ملی چی بودنش بوده باشه، به هر حال قضاوتش با شما. و بعد هم ایشون مهاجرت میکنه به آمریکا و سالها رهبری جبهه ملی رو از خارج از ایران به عهده داشته. به هر حال این آدم انسان مهمی بوده در سیاست ایران و تاریخ ایران و البته به جد مخالف خواسته های قومی اعراب خوزستان بوده. ایشون آقای تیمسار احمد مدنی پایه دعوا و درگیری با سران اعراب منطقه بوده. اما
از درگیری ها بیشتر صحبت کنیم. کمی روی این مسئله نازک شیم. یکی از این درگیری ها و در واقع مشهورترینش درگیری چهارشنبه سیاه خرمشهره. 9 خرداد 1358 نیروهای انقلابی به رهبری محمد جهان‌آرا با گروه عرب درگیر میشن و بین 50 تا 70 نفر از طرفین در این درگیری ها کشته میشن. داستان چی بود حالا؟ محمد جهان‌آرا بعداً تعریف میکنه که درگیری ها از 4 صبح شروع شد. اول یه ماشین سفید رنگ اومد سمت مسجد جامع خرمشهر و بعد از شلیک چند تیر و پرتاب کوکتل مولوتوف فرار کرد. در ادامه عوامل گروه های مختلف ناسیونالیست عرب وارد شهر شدند و سنگربندی کردند. بیشتر اونها عشایر بودند و اطراف شهر زندگی می کردند. چند تا پمپ بنزین و ساختمان دولتی به آتش کشیده شد و اینها شروع ماجرا بود. حالا اون سمت گروه های عرب میگن اصلا این روایات وجود نداره، جعلیه. اون ماشین سفیدی که میگن 4 صبح اومد هیچ ربطی به ما نداشت. شروع کننده داستان ما نبودیم و ما از خود دفاع کردیم. نتیجه ما کشته شدن هموطن به دست هموطن. یه نکته جالب رو اینجا بهش اشاره کنیم. توی این درگیری ها روحانیون تهران خیلی مشکلی با عرب های ایرانی نداشتن و اتفاقا نیروهای مترقی تر مثل همون آقای احمد مدنی، تیمسار مدنی، اونها بودن که حاضر نبودن زیر بار این خواسته های قومی برن. شاید به همین جهته که محاسبات طرف عراقی غلط از آب در اومد. فکر کرد تو خود اینا دعواست، بهترین وقته، پاشیم بریم حمله کنیم، حال کنیم، و حمله کرد. فکر میکرد زمانی که حمله کنه خیلی ازش استقبال میکنن، اما هیچ کس از نیروهای خارجی استقبال نکرد، از عربهای عراق استقبال نکرد. در واقع صدام فکر میکرد معترضین عرب در خوزستان ایران آرزوشون جدا شدن از ایرانه، اما در عمل دیدیم که اینطور نبود. بخش زیادی از معترضین عرب خواستار جدایی از ایران نبودند و به محض اولین شلیک از سمت عراق همگی تبدیل شدند به یک ایران. عراق به ایران بعد از انقلاب حمله کرد. 31 شهریور 59 و اول مهر 59 اولین گلوله به این شهر زیبا شلیک شد. مردم خرمشهر 34 روز مقاومت کردند. مقاومتی که واقعا حماسه بود، غیرت بود. نیروی زمینی عراق برای شروع پیشروی در خاک ایران به 3 دسته تقسیم شد: جبهه شمالی، میانی و جنوبی. تمرکز اصلی قوای نظامی عراق در جبهه جنوبی بود. کجا بود این جبهه؟ از منطقه جنوب مهران شروع می شد تا آبادان ادامه داشت. هدف اولیه بخش جنوبی ارتش عراق هم تصرف برق‌آسای شهر مرزی خرمشهر و از پس اون آبادان، اهواز، دسفول و سوسنگرد بود. با شروع جنگ 3 لشکر زرهی و 2 لشکر مکانیزه هجوم خودشون رو از چند محور آغاز کردند. تاریخ نگاه کنید، 3 ستون زرهی عراق که برای تصرف خرمشهر اعزام شده بودند با مقاومت ناهماهنگ و خودجوش مردم این شهر مواجه شدند. بذارید تکرار کنیم، مقاومت ناهماهنگ و خودجوش. 3 ستون زرهی عراق در کمین حدود 3000 غیر نظامی افتادند که با سلاح‌های ناچیز مثل تفنگ اموان گراند، نارنجک، کوکتل مولوتوف، اینجور چیزها فقط در واقع با دست خالی در مقابل متجاوز تجاوز ارتش عراق مقاومت کردند. بیشتر نیروهای مقاومت خرمشهر با وجود آموزش نظامی ناچیز انگیزه بسیار زیادی داشتند برای جنگیدن. این نیروها موفق شدند جلوی پیشرفت سریع ارتش عراق رو بگیرن و عراق در واقع تو همون مرحله اول جنگ تو رسیدن به اهدافش ناکام موند. درگیر یک نبرد خانه به خانه در کوچه های خرمشهر شد. این فقط گوشه ای از غیرت ایرانیان بود.
در نهایت عراق مجبور شد نیروهای تازه نفس لشکر 11 پیاده خودش رو به نیروهای محاصره کننده درگیر در خرمشهر اضافه کنه. با اضافه شدن اینها خرمشهر سقوط میکنه و دست عراقی ها میفته. بعد از سقوط شهر مطبوعات عراقی نوشتند محمره سرزمین اجدادی ماست و عراق آن را برای ابد پس گرفت. به این دقت کنیم، صدام حسین برای اشغال خرمشهر اول کلن دوتا گردان فرستاده بود، اما با مقاومت ایرانیان مردمان خرمشهر مجبور شد بیش از دو لشکر اضافه کنه. در نهایت پل خرمشهر روز دوم آبان 59 مسدود شد و ورود و خروج به این شهر غیر ممکن. این شهر دست عراقی ها بود. عراق این روز رو روز تصرف خرمشهر می دونست، در حالی که مقاومت نیروهای ایرانی ادامه داشت و دشمن نتونسته بود به تمام شهر مسلط بشه. در نهایت به هر حال بعد از 34 روز شهر سقوط کرد. گفته میشه 7000 مدافع ایرانی و 7000 مهاجم عراقی در جریان این نبرد، در جریان این مقاومت و هجوم جون خودشون را از دست دادند. یاد شهدای خرمشهر. سرهنگ آزاده ابوالحسن ایزدجو، یکی از افسران ایرانی که در خرمشهر مقاومت میکرد، روز سقوط این شهر رو اینطور توصیف میکنه. میگه اگرچه هیچ کدام از مدافعان، اهم از ارتشی و سپاهی و نیروهای مردمی، در دفاع از شهر کوتاهی و قصور نکرده بودند، اما با وجود این همه احساس شرمندگی و گناه میکردیم. هیچ کس دل و دماغ برگشتن به تهران رو نداشت. خبر بازگشت به تهران هیچ کس رو خوشحال نکرد. چرا؟ چون با خاطره بسیار بدی جبهه جنگ اون روز رو داشتیم ترک میکردیم. این از روایت یکی از ایرانیان از روز سقوط خرمشهر. اما اجازه بدید بریم اونور داستان، ببینیم عراقی ها چه حسی داشتند و چه کردند روز تصاحب. سرهنگ عبدالعزیز قادر السامرائی، فرمانده تیپ 802 حزب بعث، روایت خودش رو از روزهای اشغال خرمشهر اینجوری تعریف میکنه. میگم به عنوان فرمانده گردان در شهر خرمشهر مستقر بودم. در روزهای اول اشغال این شهر همراه سربازانم دست به غارتگری و چپاول اموال مردم زدیم و خودروها و کامیونهای گردان رو برای انتقال اموال غارت شده به کار گرفتیم. از یه سرباز خواستم بره اطلاع بده کامیون ها رو بیاره و بعد از تمام سربازا خواستم یخچال ها، تلویزیون ها، اساس ارزشمند مردمان اون شهر رو جمع کنند، بار کامیون ها کنند و همه اونها رو فرستادم بصره. بله، این روایت فرمانده بعثی بود. روزی حمله کردند، زنان و دختران خرمشهر رو اسیر کردند و در بصره فروختند. تاریخ تکرار شده، این بار لوازم و زندگی آنان را جمع کردند، چپاول کردند و باز در بصره فروختند. روایت روزهای سیاه خرمشهر بسیار زیاده، زمان به ما اجازه نمیده، البته حالمون هم. چند روز میشه از اون لحظات و اتفاقات صحبت کرد. از کدوم قصه بگیم که شما مخاطبان نازنین مورخ قصه‌ای به قصتون اضافه نشه؟ این سرا، این مملکت، ایران زمین در تمام تاریخش دردها کشیده، دردهای بسیار کشیده. خرمشهر، خونین شهر، در تمام دورانش و این روزهایی که ازش صحبت میکنیم، یکی از غمگین ترین دردهای ایران زمین بود. قشنگ ترین شهر خلیج فارس توسط وحشی ترین نامردمان روزگار لگدمال شد. بسیاری نماندند تا آزادی خرمشهر رو ببینند و حسرت دیدن این روز رو با رشادت به خاک بردند. مشهور ترینشون محمد جهان آرا بود. خانواده جهان آرا البته یکی از خانواده های مشهور شهدا در ایران به شمار میرن، یکی از خانواده های ایثارگر.
یکی از خانواده‌های خرمشهر. برادران جهان‌آرا 4 نفر بودند که هر 4 نفر جون خودشون رو به خاطر فعالیت‌های سیاسی و نظامی از دست دادند، اما سرنوشت‌های متفاوتی داشتند. یکیشون تو مبارزه علیه رژیم پهلوی کشته شد. دوم همین محمد جهان‌آرا فرمانده سپاه خرمشهر بود و در حادثه مشکوک سقوط هواپیما جان خودش را از دست داد. شاید اگر شما برای ما بنویسید، روزی جدا به سقوط‌های مشکوک هواپیما در تاریخ ایران زمین پرداختیم. به هر حال سومین برادر جهان‌آرا در تاریخی نامشخص در جبهه مفقود الاثر میشه و چهارمی برخلاف 3 برادر دیگر مخالف جمهوری اسلامی بود و در تابستان 67 در زندان اعدام شد. تو پرانتز یادآوری کنم تلاش‌های مادر برای جلوگیری از اعدام آخرین برادر هیچ فایده‌ای نداشت. بر جهت از این 4 برادر محمد جهان‌آرا از همگی مشهورتره و اسم او رو بیشتر شنیدی، مردی که اسمش با خرمشهر گره می‌خورد. خود محمد جهان‌آرا قبل از انقلاب یکی از اعضای گروه چریکی بود که علیه شاه مبارزه می کرد. گروهی به اسم منصورون که هنوز خیلی هاشون زندن و امروز تبدیل شدن به فرماندهان عالی رتبه سپاه. سردار علی شمخانی، محسن رضایی، غلامعلی رشید، محمد باقر ذوالقدر و چندین نفر دیگه. محمد جهان‌آرا هم تو همچین فضایی رشد کرد و البته مبارزه. زمانی که انقلاب شد، مثل سایر این رفقای چریک مسلمان، محمد جهان‌آرا هم عضو سپاه شد. برگردیم به قصه خرمشهر. خرمشهر 578 روز تحت اشغال بود. 40 سال پیش 3 خرداد عملیات بیت المقدس باعث شد دوباره اختیار خرمشهر به ایران زمین برگرده. فرماندهی نیروهای ارتشی در این عملیات به عهده سرهنگ علی صیاد شیرازی بود و فرماندهی نیروهای سپاه به عهده محسن رضایی و البته احمد متوسلیان، چهره هایی که شما قطعا همشون رو میشناسید. در ادامه آزادسازی خرمشهر باعث شد دست صدام برای مذاکره بسته شه و در واقع ایران حالا دست بالا رو داشته باشه در مذاکره. بسیار اتفاق مهمی بود. نزدیک به 20,000 عراقی به اسارت گرفته شدند. عملیات بیت المقدس 25 روز طول کشید و در 4 مرحله اجرا شد و نتیجه آن آزادی خرمشهر بود. اما خرمشهر آزاد شده محل مناقشه شد در ایران، مثل همین الان که بین حماس و اسرائیل جنگه و مرتب از چپ و راست پیشنهاد میدن بیاین صلح کنید. اون زمان هم سازمان ملل و نهادهای منطقه‌ای دنبال صلح بودن، گرچه بسیاری از همین کشورها از اونور به عراق کمک میکردن، اما براشون صلح در اولویت بود. چرا؟ بتونن نفتشون رو بفروشن، چیز دیگه‌ای مهم نبود. بعد از پس گرفتن خرمشهر پیشنهادها به نفع ایران بود، طبیعتاً دست بالا دست ایران بود. حالا از داخل ایران بگیم، ظاهراً داخل کشور نهضت آزادی خیلی جدی دنبال پایان جنگ بوده و مرحوم بازرگان یه نامه می نویسه به رهبر انقلاب و میگه بهتر این جنگ آقا تمام شود. اما بعدش چند نفر از نهضت آزادی بازداشت میشن یهو در عین ناباوری. بعضیا میگن رهبر انقلاب خودش دوست داشته جنگ تموم بشه و احمد خمینی هم از جدی‌ترین حامیان پایان دادن به جنگ بوده. اتفاقا تو نامه بازرگان با آیت الله خمینی به این مسئله اشاره شده و اجازه بدید قسمتی از این نامه را اصلا عیناً بنده نقل قول کنم. نوشته نهضت آزادی ایران به هیچ وجه نمیگوید دست تضرع و تمنا و توبه و تسلیم پیش عراق دراز کنیم یا سازشکار با ظالمها و همکار جهانخوارها و از خدا بیخبران شویم، یا به صلح تحمیلی خفتباری تن در دهیم، یا حتی انقلاب خودمان و صدور صحیح اسلام را انکار کنیم. نظر ما تغییر کلی سیاست‌های جنگی و برنامه از نفی به اثبات و از تخریب و تجاوز به امنیت و دفاع است و استقبال از صلح شرافتمندانه و از سازندگی و استقلال و آزادی.
آیت الله خمینی اما معتقد بود اگر جنگ به خاک عراق کشیده بشه از ایران تصویر یک کشور متجاوز به وجود میاد. اما رهبر انقلاب وقتی استدلال فرماندهان نظامی رو شنید نظرش تغییر کرد. نظامی ها معتقد بودند اگر صلح کنیم از کجا معلوم دوباره اینها حمله نکنند. حال اینکه چقدر این استدلال درست بود یا غلط قضاوتش با شما. اینطور گفته میشه که بعضی کشورهای نفتخیز حاضر بودن غرامت ایران رو پرداخت کنند حتی، اما مرحوم هاشمی رفسنجانی پیشنهاد غرامت رو یک شایعه کثیف میدونه که توسط ضد انقلاب ها ساخته شد تا روحیه رزمندگان رو خراب کنن. این درست است یا نیست؟ باز هم قضاوتش با شما. از عراق بگیم. اون زمان یعنی بعد از فتح خرمشهر رئیس جمهور ایران نامه رسمی نوشت به دبیر کل سازمان ملل و یه سری شرایط برای آتش‌بس پیشنهاد کرد. یکیش این بود که حکومت صدام سرنگون شود و یکی دیگرش هم این بود که راهی باز شود که ایران بتونه به اسرائیل مستقیم بر حمله کنه. عراق اون زمان بسیار دنبال آتش‌بس بود. ضربه مهلکی هم خورده بود. میگن تو جلسه هیئت دولت عراق وزیر بهداشت عراق پیشنهاد میده که آقا صدام حالت دوری استعفا بده، آتش‌بس اعلام بشه که چی بشه، ایران کوتاه بیاد، بالاخره جنگ تموم شه، توافق کنیم. صدام به وزیرش میگه یه دقیقه بیا کارت دارم، با هم میرم بیرون. صدام تنها برمیگرده. فردا روزنامه‌های عراق می‌نویسن وزیر بهداشت به خاطر داروهای آلوده، واردات داروهای آلوده اعدام شد. این اتفاقات ما مفصل در قسمت صدام حسین در پادکست مورخ ازش صحبت کردیم. خرم شهری که خونین شهر شده بود آزاد شد. آزاد شد و به انتظار نشست تا دوباره خرم شهر شود، بزرگترین بندر جنوب شود، نماد مقاومت شود، تصویری از این شود که ما می توانیم دوباره در ویرانی ها آبادانی بسازیم. این انتظار ما بسیار طولانی شده. خرم شهر نماد شد اما نه نماد آبادانی. خرم شهر تو بشنو خونین شهر ماند. متاسفانه این شهر شد نماد ویرانی جنگ، نمادی برای اینکه ببینیم چطور پدیده سیاه جنگ میتواند هر چه هست و نیست را نابود کند. خرم شهر آینه دق شد، آینه خون، یادآور شهید، یادآور جان، یادآور شیر زنان، یادآور مردان و زنانی که آزادانه ایستادند، 34 روز با دستان خالی جان دادند، غیرت کردند. خرم شهر برای ما شد نماد غیرت. بچهای خرم شهر، 40 سالگی آزادیتون مبارک. با امید روزی که بگوییم بچه های خرم شهر، آبادانیتون مبارک، خرم شهر شدنتان مبارک. زمان ما به فرجام رسید و کلام ما هم. من احمد هاشمی هستم و تنها نیستم. این اپیزود هم به همت تیم مورخ در استودیو پیکان تهیه و تولید شد. ضمن اینکه در ادامه با هم خواهیم دید با افتخار ویدیوهای ارسالی از طرف شما خوبان رو. تا چند روز آتی و موضوع جذاب بعدی در پادکست مورخ، سالم باشید و در صلح. شما رو به تاریخ میسپارم و میبینم اتون. جناب احمد آقای هاشمی عزیز، یک بار دیگه یک شاهکار دیگه مثل همه کارهای دیگه تو درست کردی. این که در مورد جناب سعدی گفتی و انقدر زیبا، انقدر دلنشین، انقدر گرم که اصلا آدم فکر میکنه که این برنامه شما چرا باید تموم بشه، باید همینطور ادامه داشته باشه. دیدگاه و افکار ما رو میبره ماورای آن چیزی که تا حالا راجع به این بحث ها میدونستیم و مرسی از اینکه خودت و همکارای محترمت اینقدر ضعیف این برنامه ها رو گردآوری میکنی
توصیف میکنی و خودت که شاهکار گویندگی هستی و اون احساسی رو که بیان میکنی اصلا بی نظیر، خسته نباشه هم به خودت هم به تمام همکارانت، و بسیار بسیار ممنون از تمام این محبت و لطفی که داری و این همه انرژی مثبتی که داری، و انشاءالله همتون پایدار باشید و موفق، و ما بتونیم بیشتر و بیشتر از این محبت های شما استفاده بکنیم و لذت ببریم. پاینده باشید. سلام خدمت دستندرکاران برنامه بسیار خوب مورخ، خصوصا جناب آقای هاشمی بزرگوار. بنده از شیراز خدمت شما هستم، نویسنده 5 کتاب گردشگری سیب سفر هستم و تو تمام جاده ها با برنامه شما همراه هستم و لذت میبریم تمام زندگیمون. مملو از پازل های کوچیک کوچیکی، از چیزهای و سوالات ذهنی، و برنامه شما باعث شده که این پازل ها تمامش در کنار هم قرار بگیره و کامل بخش تمام موارد ذهنی ما هست و اطلاعات مفید و خوبی کسب میکنیم. ممنون از شما و تمام دستندرکارانتون. انشالله که بتونیم سعادت داشته باشیم و ببینیم. خدا نگهدار.